حرکت RNC میتونه برای در کنترل گرفتن یک شخص، برای بیهوش کردنش یا حتی برای کشتنش مورد استفاده قرار بگیره. در این قسمت میخوام این حرکت مرگبار رو به همراه بدل یا دفاعش بهت آموزش بدم. با من همراه باش. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی که توی این زمینه ها تولید محتوا میکنم. اگر اولین باره که محتوای ما رو میبینید، لطفاً کانالمون رو سابسکرایب کنید تا محتواهای ارزشمند بعدی ما رو از دست ندید. خیلی به کارتون میاد و باعث میشه که دانش رزمی و دفاع شخصی شما افزایش پیدا کنه. خب حالا چرا میخوایم این تکنیک مرگبار رو آموزش بدیم؟ 2 تا دلیل داره. یک، برای این که شما بتونید در مقابلش از خودتون دفاع کنید، باید با این حرکت آشنایی کامل داشته باشید. 2، لزوما از این حرکت فقط برای آسیب رسوندن، خفه کردن یا بیهوش کردن و کشتن استفاده نمیشه. میتونیم ازش برای کنترل کردن مهاجم هم در بعضی از شرایط استفاده کنیم. خب میریم سراغ آموزش دادنش. برای اجرای این حرکت ما باید پشت سر مهاجم باشیم. حالا یا به یک طریقی اومدیم پشت سرش یا مهاجم داره به یکی از دوستانمون آسیب میرسونه، میخوایم بیایم با این حرکت کنترلش کنیم. حالا به هر دلیلی اومدیم پشت سر مهاجم. خب حالا این حرکت اسمهای مختلفی داره، توی سبک‌های مختلف با اسمهای مختلفی میشناسنش. خب برای اجرا کردنش یکی از دست‌هاتون رو باید از روی شونه ببرید جلوی مهاجم به این شکل و حالا از قسمت آرنج دستتون رو جمع کنید که بازوتون به شریان این قسمت گردن مهاجم فشار بیاره، شریان کاروتید، و ساعد دستتون به طرف دیگرش به این شکل. حالا اینجا هرچی گردن مهاجم پرتر باشه، کلوفتر باشه، بیشتر بهش فشار میاد و تکنیک بیشتر جواب میده. خب پس شد به این شکل دستمون میاد و جمع میشه. حالا وقتی میخوایم اجرا کنیم اینطوری نمی کنیم دیگه، از همجا سریع میریم برای اجرا. ببینید به این شکل به صورت ساده میخوام بهتون آموزش بدم برای درک عالیش. اینجوری گفتم. خب وقتی این دستمون جمع شد، حالا دست دیگرمون رو میاریم آرنجش رو توی دسترس این یکی دستمون به این شکل که این دستمون بیفته روی بازو داخل آرنج. ببینید یعنی تیغه دستم میخوره توی لبه آرنج. حالا اینها میتونه کمی تغییر بکنه، من به صورت پایه دارم بهتون میگم. دست دیگرمون رو از ناحیه آرنج جمع میکنیم و کف دستمون رو میذاریم پشت سر مهاجم. حالا با این دستمون به سمت جلو فشار میدیم، با این دستمون به سمت عقب. باید فرض کنید میخواید سر مهاجم رو جدا بکنید، از بدنش بکنید به این شکل. حالا این تکنیک رو وقتی اجرا بکنید، قفل پا هم میشه باهاش زد، ولی ما توی دفاع شخصی قفل پا استفاده نمی کنیم. اگر بخواید که 100% مطمئن باشید که مهاجم کاملا در اختیارتونه و نمیتونه کاری بکنه، نمیتونه بهتون آسیب برسونه، وقتی که قفل گردن رو اجرا کردید باید بشینید و مهاجم رو بکشید عقب. بشینید روی یک پاتون، یا حالا نشینیدم بکشیدش عقب که به این شکل بیفته زمین. هیچ کاری دیگه نمیتونه بکنه، ولی خب بهتره که روی یکی از زانوهاتون بشینید به این شکل. حالا اینجا شما اگر فشار زیاد بیارید، تو 2-3 ثانیه اول مهاجم یک حالت بیجونی داره، خون و اکسیژن به مغز نمیرسه و بیجون میشه. اگر بیشتر از 3 ثانیه ادامه بدید، حالا مناسب با آمادگی بدن مهاجم، مناسب با ژنتیکش، ممکنه که از 3 ثانیه که رد شدید بره وارد فاز بیهوشی بشه و حالا برای بیشتر افراد بالاتر از 6 ثانیه اتفاق میفته. پس شما اگر بخواید وقتی که روتون اجرا کرد بدل بزنید، دفاع کنید، باید یا توی این زمان باشه یا قبلش که حالا در ادامه براتون توضیح میدم. خب از 6 ثانیه که بره بالاتر تا یه جایی باعث بیهوشی میشه و اگر بعد از اون ادامه پیدا بکنه که حدوداً 20 تا 30 ثانیه هست، میتونه باعث مرگ اون شخص بشه. حالا به این که ما با چه فشاری اجرا میکنیم هم خیلی بستگی داره. مثلا ما
ببینید گفتم به این شکل اجرا میکنیم. خب بستگی داره که ما با چه شدتی بخوایم این کارو بکنیم و چه جوری استفاده کنیم. مثلا برای در کنترل گرفتن مهاجم وقتی ما اومدیم گرفتیم میتونیم 2 ثانیه فشار رو محکم بیاریم، مهاجم بیجون که شاید یه خورده شل کنیم بتونه نفس بکشه، تا دوباره احساس کردیم که جون اومده انرژی داره دوباره 2 ثانیه دیگه بهش فشار بیاریم. اینطوری میتونیم همینطوری توی کنترل خودمون نگهش داریم. نباید ولی فشار مداوم باشه، باید دستتون رو شل کنید که خون به مغزش برسه بتونه نفس بکشه. خب حالا این دستتون رو که گفتم کف دست میذارید پشت سر، میتونید تیغه ساعد هم بذارید. تیغه ساعدتون ببینید دوتاش یکیش میفته جلو یکیش میفته پشت به این شکل. ببینید با ساعد. حالا اگر همینی که گرفتیم رو این دست رو از توی این آرنج رها کنیم بکشیم به این شکل، این دستمون هم بکشیم به این سمت، باعث خورد شدن گردن میشه. پس توی اجرا حواستون به این باشه که باعث کشیدگی نشه. و با ساعدم که گفتم میتونید فشار بدید، هر کدومش مزایای خودش رو داره. توی این حالت برای کنترل بهتره و حالا برای اینکه شما بخواید بکشیدش ببریدش پایین و تسلط بیشتری روش داشته باشید و با 2 تا ساعد بیشتر برای زمانی مناسبه که شما میخواید خیلی سریع وارد بود بیهوشیش کنید. با این دستم هم اجرا میکنم. ببینید باز به همین شکله، به این شکل هم میتونید اجرا کنید. خب میشه اینجاهای ساعدتون، یعنی قسمت بالایی ساعدتون خیلی درگیر نیست، قسمت وسط به سمت مچ. خب این از آموزش اجرا کردنش که گفتم وقتی گرفتیدم بکشیدش پایین و باعث بشه بخوره زمین، همون پایین نگهش دارید. برای کنترل کردن 2 ثانیه فشار بیارید، بعد رها کنید اون تا 10 ثانیه 20 ثانیه 30 ثانیه نفسش طول میکشه تا جا بیاد و خودش انرژیش برگرده که بتونه کاری بکنه و دوباره 2 ثانیه بهش فشار بیارید. حالا این از اجرای حرکت. بدلش چطوریه؟ بدل اول این حرکت اینه که شما هوشیار باشید، اصلا نذارید شخصی برسه پشت سرتون که شما رو بگیره. یعنی وقتی که شما وارد مخمسه این حرکت بشید، توی تله بیفتید گرفته بشید، فقط 5% شانس دارید که بتونید ازش بیرون بیایید. پس باید هوش و حواستون جمع باشه. اگر 2 تا مهاجم اطرافتون بود، هیچ وقت پشتتون رو به یکیش نکنید با اون یکی درگیر بشید. پشتتون همیشه به یک فضایی باشه که ترجیحاً بسته باشه مثل دیوار و 2 تا مهاجم رو زیر نظر داشته باشید. توی دعواهای گروهی خیلی این اتفاق میفته. خب پس به این موضوع توجه کنید که دفاع اول این حرکت هوشیاریه. اصلا نذاریم این اتفاق بیفته، اصلا نذاریم کسی برسه به پشت ما، حواسمون به اطرافمون باشه. حالا در مرحله بعد ما میگیم به هر دلیلی مهاجم اومد پشت سر ما و گردن ما رو قفل کرد. حالا چی کار کنیم؟ خب شما نباید بذارید کل این مراحلش طی بشه. تا دست مهاجم اومد همون اول کار برای قفل کردن، تا دست اومد شما باید دست رو بگیرید. ببینید یکم زانوها رو خم کنید، لگن رو بدید عقب، باهاش یک ضربه بزنید و مهاجم رو بکشید و پرتاب کنید به این شکل. ببینید حالا از اول اجرا میکنیم. پس گفتم تا دستش اومد سریع دستش رو میگیریم، نمیذاریم حرکت کامل بشه. حالا به هر طریقی شده هر جای دستش رو تونستیم میگیریم که بهتره یکی از دستاتون قسمت آرنجش رو بگیره، قسمت دیگه ساعد دستش رو بگیره تا بتونیم حرکت کولانداز رو به خوبی اجرا کنیم. خب گفتم زانوها رو یکم خم میکنیم، با باسن ضربه میزنیم تا دستش داره میاد. گرفتم، زانوها خم و سریع حرکت کولانداز رو اجرا میکنیم. حالا من آروم زدم براتون ویدیو اجرا کردن سریعش هم میذارم که چجوری جواب میده و به این طریق شما میتونید مهاجم رو مهار. خب حالا نتونستیم این تکنیک رو بزنیم، اون موقع چی کار کنیم؟ مهاجم اومد گرفت شده. اینجا شما باید مناسب با اینکه مهاجم چطوری گرفته، دقیقاً تو چه قسمتی وایساده، مثلا اگر یه سری قسمت‌ها وایساده باشه این باشه، شما میتونید مثلا گاهی ضربه بزنید. اگر هنوز دستش رو صفر نذاشته باشه پشت سرتون، میتونید با پشت سر تو صورت ضربه بزنید و خودتون رو
رها بکنید. حالا اگر گرفته باشه، خیلی محکم نگرفته باشه، یک مهاجمی نباشه که بدنش به فشار عادت داشته باشه، ببینید زیر آرنج یک نقطه حساسی هست که اگر فشار بدید مجبور میشه شما رو رها بکنه. ببینید این قسمت آرنج هست، برآمدگیش که اینجوری هست، همینجا دقیقاً زیر استخون آرنج. و حالا دا جلوتر هم باز به همین شکل باز حساسه، یعنی هم این طرف برآمدگی آرنج و هم این طرفش، هر دوتاش حساسه. وسط بازو یکم مایل به آرنج، 3 سانت 4 سانت با آرنجمون فاصله داره. این قسمت هم باز خیلی حساسه، باید محکم فشار بدید. اونجا بحث جونتونه و تا دیدید دیگه نتونستید بدل بزنید، فرصت نشد، برید سریع سراغش تا دستشو محکم نکرده که بتونید کنترلش کنید. ببینید به این شکل، نرید کلا برآمدگی آرنج تموم بشه بعد بیاد اینجا رو فشار بدید. تو همون تموم شدن برآمدگی آرنج، هم این طرف هم این طرف. خب ولی خب بیشتر سمت بازو اینجا حساس داره. میتونید از این نقطه هم استفاده بکنید و دستش تا باز شد یه خورده، حالا بعدش میتونید تا دستش یه خورده باز شد میتونید با ضربه آرنج به دنده های آزاد برگردید به صورت، ضربه های دیگه مهاجم رو زمینگیر کنید و حالا منطقه رو ترک کنید. خب برای اجرا کردن هر حرکتی توی دفاع شخصی شما باید کنترل ترستون رو بلد باشید و بتونید با عملکرد خوبی حرکتاتون رو اجرا بکنید که آموزشش رو گذاشتم. اگر بلد نیستید ترستون رو کنترل کنید حتما ببینید، چون مرحله اول اجرای هر حرکتی توی دفاع شخصی و دفاع کردن از خودتون اینه که بتونید ترستون رو کنترل کنید، وگرنه بدنتون قفل میکنه، هیچ کاری نمیتونید بکنید. در مرحله بعد تمرین کردنه. از یه یار تمرینی بخواید که گردنتون رو بگیره، دست بیاره برای گرفتن و شما بدل بزنید، نقطه حساس رو تمرین بکنید، جاشو دقیق یاد بگیرید، خیلی سریع بتونید با فشار دست مهاجم رو باز کنید. به هر حال تمرین و کنترل ترس باعث میشه که وقتی تو شرایطش قرار بگیرید بتونید عملکرد مناسبی داشته باشید. اما مهمترین کاری که شما باید انجام بدید اینه که بتونید حواستون به اطرافتون باشه، بتونید هوشیار باشید و نذارید کسی بیاد پشت سرتون شما رو بگیره. وقتی مهاجمی بیاد پشت سر شما ممکنه که اصلا نیاد سراغ این حرکت، چاقو بذاره زیر گردن شما و اون موقع است که کار خیلی سخت‌تر میشه. اگر این محتوا براتون مفید بود ممنون میشم که با لایک و اشتراک گذاری با نظر دادن از ما حمایت کنید. جاوید باشید.